داره می‌نویسم براش خوب میشه. خب دارم باهات صحبت می‌کنم. می‌تونی هم برام نکنم من میتونم 2 روز مهلت بدم خوب بشه. یه چه حرفی چی زدی؟ آقای محترم من میگم من خب خوب مریض میشه. شده مشکلی چیه؟ مشکلی نداره بعد 2 روز بعد واسه قرص دوا خوب میشه. یه نام سرش میگم یه روانشناس میگم همین فقط دیگه باید برش خانم محترم میره بابای مسئله کی نی؟ خانم محترم چرا مگه خدیجه خدیجه سب کن باش خدیجه خدیجه عزیزم خدیجه ما تو نیستم یه عروسک چی نمیدم که چی نمیدم که عروسک چی نمیدم خود عروسک خود عروسک خلاصه من نیستم خلاصه من تنگی بولش من چی میشه کنی من لا خدیجه قاتلو هیچ کار بده نهارش کار بده هاي تسيكني خديجة خديجة چه؟ هاي تنقى بتنالي شو بخصوص بس أكلي خديجة يبدأ على دمي كعاد مكو يقوم هاي تبت يكون هم ايه بتيكون ها بيلو خدیجه عزیزم بيلو بریز تابلت روانشناس بریز تابلت روانشناس بگیر سيتي مو براستيتي خلاص بیا تو جرم نکرده دیگه أنا ماليسي خب بس هتكون بیارم یه عروسه چی بری برا تایدو بری بری بنا اینا بوا براش هم باش خدیجه این کار دیده برا چنیو چه خدیجه بنا ده مریضی بود سرم درد میکنه خدیجه بنا ده طاقت ایزن نه خدیجه خیلی بالا که دو نیم خدیجه بری عزیزم ما بچه بری خدیجه گوش بگیر یه عروسه چه بری باقیت را تایدو بری شهر نام اومده بری خدیجه باش سب کن عزیزم خب تونه عروسه چه تونه خلاص سب کن بعد باش هم بریم خدیجه روانشناس بیم خدیجه خدیجه اینا تو دیگه چی کنی کومت زده همه خیاله همه خیالی که تو خیالی کنی بده بس اذا ما بون خوب باش باش شاگرد روز درست شاه خوب نی بلا بلا فراس هذا بلا چه صافت بلا آشنا بلا بینو دمینه باش بلا باش اگه باش حرف زنم براسه میخوام برازم بزن میکشه بابا بس نگم این درست ریکام سراس این درست گفتم هرچی بگی قبولی کنم گفتم شاید حال بهتره بود از هی بدتری بود این روز هی بدتری بود اصلا حالم تشه یعنی سچنه حالم تشه
بس نگاه خب الان تو خود میدونه حالت خیلی بدی بود اما شاید خیلی بدی هستی من میخوام تیگه تلبته بالقسط میخوام با اشارته بالقسط خدیجه میخوام بدا باید تراصیل خواب بتونم بکشی خواب را میشه بهت من بهت میگم چی بده همینا با هم برای دیگه روانشناس دیگه با حرف بزنیم چیزی به نولو بزنیم بنا من به دیوونه ام چه خبر ته روانشناس دیونه فاطمی دیونه فاطمی خود دیوونه ای نه دیونه چی خدیجه خدیجه باش میخوام برم نیاز به فراست هذا هو فنان سيري كل زيش تقابل ما يبري خد تشيكل كوري بس صافي بيتا أصحاب فرنسا ما تقوم تي خديجة ما تقوم تستن شلون دوا خود بس تخزن دوا خود بيو دوا ما تقوم تي بطنو عزيزون بس خديجة زبخ ايتي مش بدها فنان ده بنام خوبه میگم حالم خوبه فقط فراست میامونم بتونه با همه روانشناس حرف بزنه تا حالت بهتری که عزیزم ما بچه‌مون رو دست بیمارستان رفتیم بیمارستان بچه سخت کردیم عزیزم سنی نه بفهمی اصلا بیا برای واسه میره بهتر بیشتر یه افسرده بود بیا ببینم ببینم بشم بگینم باش یه لحظه باش خب ما میرسیم باش خب ما میرسیم جواب بیا بشم بلش کو بیا عزیزم بیا دوباره برای دوی تو روانشناس نوبت ذهن سری ساده دوی تبوا بیاره مامدا بیاره دوی تبوا عزیزم بیا برای خلیزه عزیزم خیلی سچیه نه بیا برای نیلی باش بیا برای بچه کوری بده بیا برای فضل بیا برای نه بیا برای خدا بیا برای عزیزم بیا برای باش کار دارش بیا وای باسی ایزینه وای بنام گینه اگر بردید اینی نبر گردنش بنام بنام گینه ار برده نباید بیام نگونه یه زنی نگه موچه سیسی نیام بزنی دویدو مریض روانی خلاص ما روانی بس خليت فرنسا لا بشيو زيدو ما تنيسون بيو بري عزيزو بيو بري ميكو ماشي من خواب من بفرست بلا بدانسي ري بيو خوبم بنام خوبم دویت باشه خوبم حالم خوبه نه نمیخوام زين میخوام بيو میخوام خلاص ما تنيكي بولش ما شو شكني ما مرة خديجة قلتنو مش كار بس النار شكرا بس النار ده شكرا بس النار خديجة قلتنو بدك مش بيدا
بردم گفت دو با کوره با کوره خود روانیه بگم خود روانیه خود روانیه خود روانیه خود روانیه بلکو ليش داوليش ليش يخم تبي اسرقمو دون تلفون نمیده چی بودم خود روانی معلومه تعال دايش بيمنه هي بيقول یه عروسک خیلی بقیدی که بچه بچه دایی تو به مثل روانی ليش دایی تو باته باشه کشتم بنا یعنی تینه گونه تدو همون چیو تاش نيك معلي محلي تاش اقول تاش ما يبغى زوبر مثل شنو اي تاش كم فرس بنام یه نوزو بابرا تای دویدو یا زنگ دوش بیا بوره جای کارش کو بنام چلی موچه زنده این بو ما سیما بای عروسا چی؟ هیچی مگوی بچه میخوام خوست اوی ورداری خوام بچه ما بشون هیچی مگوی مثلا بچه ما خوام بنام هیچ سنه بنام تا چه خیلی تحمل کنی بنام تا قداری تا قد نارو بنام خدقه دویده رو بیاسرش اگر اگه نیایم به دویده رو بیاسرش تا برسم بگوش بگو بچشه سخم خفه چی؟ خلاص تشوي بخيمه وخمبران نقدر بعدين عشان نقدرش نقول بينا برای دوی دوی بیاسرش بگه این باش. مشکلی سنه فیداری زنده نیبوسیمو بنام وي بلانکو يا ابو خيمه تقدر بريني بيبا خلاص يا ابو خيمه يا ابو خيمه ما نقدرش وای دستیم زنده خسته بود ها شو خوش بنتم کنه تبع شردي ده بس خليت الداس سنون بعد بس شيل خوش السنه شيل خوش كتير فرازه شو خوش بنتم تبع شردي لا برا عاد سهل بزوج عشان خوش كوري بي. طلب ليش طلب ليش ها شو خوش بنتم يا برادر. في تزار شو خوش بنتم تبع شردي ليش ليش بشي بفاش ليش بشي ليش مش فاضي بشي فاش بشي فاش بشي شو خوش بنتم شردي تبع شردي فرازه نش كلو خليته ده بس عزيزهم ده بس خليته خب بینم خب خليته بنتم خود صبر زعل چی هی که من قولی که میگن شغال بهتره و خودت بدتری بود بیا بنام دبری یه کاری کنه تا قد ندارم ای به اسما خفه شی کنم آه بگو به آشپزخونه رو بتر خلاص شي کنم بگو شی خوش بزن کولنه برازه بگو کولنه خدیده بچه کوری بی خدیده بیا گوش بده یه عروسک چیه خدشی خوشگه کوری بی دوباره گه عروسک دوباره گه عروسک خب باشه بشی باشه باشه بیا برای با هم تو هر چی که همون تو برای همون تو هر چی رو میخوام شیر خوش برای هر چی برای همون تو برای همون تو فرازه شیر خوش که واپوشم
خوش کسی تن میبی. خدیجه عزیزم مقابل تو من میام بیا همون تو بیا همون تو بیا باش بیا باش بیا بریم باش بیا میرم زیاد باش نه باش بش باش نه درست بیام زنجان نره خدا الان باش زیاد باش حسن تمام برام بیام خب یه 10 دقیقه نزدیکه با ماشین خاطرم یاد برام خوب گفتم تا کی در بیارمشون تا حسن باش نارم شدیم داخل مراقب کرده اتفاقی برای من برگرد بري خدمة بري بيت برادر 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 میخوام روز بري چلی و بی روانی و بی باید روسه چی ها بري بري ای برادر بدون میخوام نگه مولا دارم نگه زندگی دارم باید عروسه چی بیگم به بتم نگه عروسش خیلی خود آبرو رفته بیاد وقتی چیزی نکنی بری نکو بری بدر بقول ما درسی بدر خلاص برا بدر بیگم خب بتم بیا برا درسی خب بتم بیا برا بدر باش برا یارش بتم بیا یارش برادر بتم بیا یارش میخوام یارش برادر راست بتم بیا برادر بعد برم حیات بس چی بو مسئله برادر خودم داری برادر روانی رو بیه برادر چی خوش کسی نشد دیگه نادار گوشت نشد سلام در میا چی خوش که تک شدی چی خوش
چی بسه بلوتیه خلاصا هوا ناراحته همون اولم گفتی بچه خدیجه نمیخوام بچه و خدیجه دونست آقای ارزیال نروریگو نیخوام خبابی چیه؟ میفرما بنا اومده؟ خیلی ممنون خدیجه همون نشسته تشريري معناها فاتش كنتي مثلا بس لا تمام زي خلتيو بير هرچی همش که درست رو همه چی نبی من گفتم حق خودم درست رو شالش بهتره بود و هرچی خواستش فراهم کنم اما هی بدتری بود حالش بدتری بود جای دیگه نبودی نه نبردمش خیلی بند نبودم مثلا هرچی که لو مجموعه آوردم اما هیچ کنم داره مثلا بس این داخل تحت خیالی دادو بيرا جام بيرا بيورا باش بيورا باش باش بيورا خدیجه یاسم آقا تو بیرون باش اما تنها باش تو حتی داخل گوش نسوختی برام نمیدادم خدیجه ده خوب خیلی روانی و بینه از تمام انجام باشه ادامه شما مستقیم نه این بچه مال خودته خیلی هم خوشگله با مزرگی نه من بچه ایزنه خواهم اذیتی کنه نه تو نگران نباش این بچته
خیلی هم سالم خوشگله. خب دیگه مواظبش باش، ندار دستش بلند کنم. باشون صحبت کنیم بچه‌مه. خب خیلی هم خوشگله، هواشو بیشتر داشته باش، مواظبش باش. که بچه نیست یه دوست که تو دیوونه خوش دیوونه آقای دکتر. نه این بچه مال خودته. هر روز من اذیت کنه فراسته. نه الان خودم باهاش صحبت می‌کنم. بچه مال تو هیچ مشکلی هم نداره. خیلی هم قشنگه. مواظب باش حتما. کارشون نداره اصلا باهاش صحبت نکن یا میخوان اگه میخوان صدندت بزنن بهشون بگوین. خودم باهاش صحبت می‌کنم. آقای دکتر شما بهشون میگید من اون حرفم باور نمیکنم. میگن این بچه نیست این عروسی. نه این بچه مال خودت عروسم چیه این بچه چیه؟ مواظبش باش خیلی قشنگه. حالش خوبه؟ حالا بذار من یکم با شوهر صحبت کنم. آقا بینام به فراست بگه شیر خوشیشو بهم بده. حالا باهاش صحبت میکنم تو نگران نباش. اوضاعتون خیلی بده، مخصوصا الان حالش خیلی افتضاحه. یعنی بعد از سه بزنه این حالت رو داره که اینطور رفتار کنه. یعنی تلویزیونی که بعد سخت بزنی اتفاق مثل فراموشی مثل یه چیزی رفتش بین مریضی. خب بعد اینا میره همیشه یعنی خودش موقتی یا موقتی بعد این مدت از بین میره. خب اون راهکاری یه چیزی با چش کنم دارم باید هواش سکم چشش هواش دارم هواش داشته باش زیادم باش بس نکن مثلا یه چیزی باش بس جد میخواست فیلو بچت عروسه چی اینا این بدتر میکنه آدم باورش بشه چه مثلا بچهش عروسه مراقبش باش. الان راهکاری چیزی چه کنم حالا من قرص دارو واسه فراموشی چی اینا میگیرم برای این مدت خودش خوب میشه یعنی موقت. البته مادر من باش بحثی کنه شما حرفم باور نکنید شما باش حرف بزنید خب با فراست بگید که نباید به هیوای بس بکنید گل نباید که باید برای بیرونی نخواد چون همیشه بشه که باید نکنید و سرا یعنی چه نکنید بشه دویش یا مستقیم شده دیوونه ای تو یه بچه نیستی خب میخواد دونان تفاهمه ولی میخوام که آسیبی خریجه برسه دقیقا همین حرف شما هم ولی هر چی خاصی باید برآورده کنامسیش فقط بیشتر داشته باش هواش بیشتر داشته باش قرص دارو واسط می‌نویسن واسه فراموشی بعد این مدت انشالله خوب میشه. فقط زیاد مثلا باش دعوا نکن باش بحث نکن بذار حرف خودشو بزن بذار فکر کنه اون بچه‌شو واقعا اگه اینجور فکر کنه خیلی بهتره. حالا بذار با مادرم صحبت کنم امکان داره که حالش خوب و ولی 100% چون مادرم یه بحثی پیش اومده چیزی یه به دویدن میخره شما یه بچه دار لیمون و چوی همون حرفا ای خیلی زن عشق داره موسی خیلی اصلا چیه نه انشالله چالش خوب میشه خود قرص دارو واسط میمیسن برو بگی تحویل بگی بیا بده بخوره بنت انشالله بهتر میشه. حالا بذار با مادرتون صحبت کنم راضی به همین قضیه. حالا بذار من خودم با مادرش دست بدم بکنم. اون روزی ما باشه از ما اشتباه کردیم ما فراست اشتباه کردیم خب دونستم فراستی ببخشید من خب فقط نگم فراست اصلا ولاتون فراست دیوونه بیره تو دیوونه نیستی اصلا عزیزم ها عزیزم اصلا من قول میگم بس تو نیست اشکال نداره ببخشید تامرم که آقای دکتر ردش کن برای خب بعد که دیگه بعد بیام یه تیار خمان که بشین که بچه بشین دافتر که بخواسته میره باشه بله قربون بله یعنی چه آقای دکتر یعنی چه میگم یکم درک یا عروسه چی بخیر این بعد سه بزنین این اتفاقات بی خود دیوونه و بیمانه دیوونه چی کرمده دیوونه چی این مدت خانم خلاص هم انی تا یه کاری کنی تا خواهد دویده تا بیاریم
یه ترپیتی زدی ببین دکتر یه چیزی دیگه هم داره همین حرفش برنامه میزنه همین میزنه میگم خود دکتر روانشناس بعد یه ایگو مدت- باید تا که من این زنه تحمل کنی با این عروسک دیگه طبیعیه فرانسه طبیعی سنه اینو درمون داره درست طبیعی ولی درمون داره بهتر بود الان این یه هفته بهتری ایگو باید باش آروم صحبت بکنی ما تایی تایی حوصله من ما حوصله نه با این زینه بابا این گناه داری بعد تو درست که آقای دکتر دارم تو می‌نویسم هر براش روز خوب تیزنی میشه. با خب دارم باهات صحبت میتونی می‌کنم هم برا دکم من میتونم دو سه روز مهلت بدم می‌تونی. خوب میشه یه ترپی چیزنی آقای محترم من میگم من خب شما من خوب این میشه زنه مشکلی سنه مشکلی نداره بعد دو سه روز بعد واسه قرص دوا خوب میشه تو تا خوبی بود تو تا فرانسه چه نمی تو به نام چه جوری ما اصلا زندگی نمی‌ریم ما آرامش نمی‌رسیم داره عروسا چی بعد سرد زنی اتفاقات همین دوست داری که صاحبی چی فرانسه ده بس نگو دیگه چه باهاشم باش آروم صحبت بکنیم باش من نمی‌تونم تا قدر آدم که فکری با حالش کنی چند تو فکرش کن. درش کن یه دو سه روز مهلت بهش بده این مانند چه چه دو سه روز صبر کن برم بس کنم خانم خود یک کاری که سیزینم بعد باید برم بیمارستان یه نام سرش میمون بعد برش بعد برش یه همین بعد دیگه باید برش خانم محترم یه بابای بستنی کنی خانم محترم چرا مگه این مریض افسردگیه با قرص نه با قرص دارم خوب میشه تو بیا میده بهش باشه اینه بابا برم بیمارستان بستنی کنی سرم سیزن خب باید بره سرم نبا میمونه بیمارستان برم یه کاری یا باید بیمارستان باش بگوش نبا میمونه با بشین فرانسه خانم محترم من دارم باید صحبت میکنم دو سه روز صبر کن با قرص دارو خوب میشه چه الان یه هفته بودی مخمه بینم کتم را یه بچه دکتری بیا تازه از دست داده خب من بهتش کشتیم خب ما بیشتر نبادیم خیلی من فقط این دارو نیست تمام باشه، دست در بهت خبر میدم. فقط دارو حتما دست در خدا حادی بگذاره بینم کن خب من ایشنافتم ولی باور نکنم بینم گیرم بعد آبا برم هونه بکش علی خواه خوب بود آقای دکتر که باید چند روز من تحمل ندارم نیترم بعد آباش برم هونه بکش شد کنسه بیا دو روز همین صبر کنیم خب این دو هیچی سرش رو بینم گوش بدی بعد آباش برم بیمارستان تا یه دکتر تا یه چی دنه بیا سرش